مشخصه‌اش رو گفتند و میدانیم به عبارت. میدانیم چه بسا که امروز خودمون ما حسب اون اقدامات بزرگ و شورش‌های همه جانبه رو امروز خودمون میزیم. در واقع ماحصل اولیه‌اش اونطور که همگان گفتن به عبارتی رهایی زنان هست. رهایی زنان یعنی ورود گسترده زنان در حوزه کار هست و ترم رهایی زنان رو تو گیومه میذارن به این دلیل که رهایی زنان خب قبلا هم بوده یا قبلا هم عنوان شده، همواره ناکافی بوده و پدیده بسیار بسیار پیچیده، اما به عبارت ورود زنان به جامعه کاری، یعنی تعداد کارگران زنان بسیار زیاد شد و ورود زنان به دانشگاه‌ها و ورود زنان به حوزه اجتماعی و حوزه سیاسی که از بزرگترین تحولات در جامعه فرانسه و در جامعه اروپایی و در جوامع سنتی آن دوره، ژاپن و مکزیک هم به همراهش برها خودشو بیش از پیش نشون داد. قوت گرفتن جنبش کارگری یکی از کارکردها و یکی از دستاوردهای بزرگ اون دوره بود که در واقع به افول بعدیش در 2 دهه بعد می‌انجامید. این رو که می‌دونید در 2 دهه 60 سندیکاهای کارگری بسیار قوی میشه، ولی در 2 دهه بعد شاهد هستیم که تعداد کارگران کمتر میشن، چرا که سکتور سرویس در جوامع غربی قوی‌تر میشه و سکتور صنعتی، بخش صنعتی تضعیف میشه. نه تضعیف میشه بلکه اینقدر ماشینیزه و اتوماتیک میشه که میزان کارگر درش کمتر اهمیت پیدا میکنه. به این لحاظ در واقع ماشین هر چیزی در حوزه صنعتی جای در واقع کارگران رو میگیره و سندیکاها ضعیف میشن، اما در هر صورت یکی از دستاوردهای 68 این بود که کارگران توانستن میزان کار بسیار بالا رو به حد پایین، یعنی 40 ساعت در هفته برسونن. و بعدم تعطیلات بیشتر و سخت جنین و قرص بارداری و اینا چیزایی است که در این دوره زیاد میشه و غیره و غیره و غیره و پس بنابراین از این نکات میگذرم. این چپیتر اول بحثم بود. چپیتر دومش تحلیل، یعنی اون چیزی که در پس و پیش وقایع استوار. از زمانی که از پس و پیش وقایع صحبت میکنیم همواره به یاد مباحثات نیچه که صحبت از در واقع به نوعی گرایش، نوعی دفعه پیش صحبت ازش میکردیم میان خطها رو خواندن هست. یادم که هفته پیش درست به این نکته اشاره کردم و اینکه نگاه ما به تاریخ خواندن شعارها فقط نباید باشد بلکه میان خطها رو هم باید خوند دیگه نباشه. بنابراین نام این برخورد رو نیچه در واقع گذاشته تبارشناسی یا ژنئولوژی، که در واقع ژنئولوژی 2 تا ریشه داره که کم کم من وارد تحلیل‌های عمیق‌تر و در واقع پایه‌تر میشم. یک ریشه ژنئولوژی هگلیست، تبارشناسی تاریخی، یعنی ریشه حوادث رو از نقطه نظر تاریخی هگل می‌بینه و اون ریشه رو در واقع دومش رو به یه جا رسم کنه به عقلانیت، به خردگرایی. این در واقع مربوط به قرن 19 قرن 18 ما توی این فضاها بودیم، اوایل قرن 20 هم توی این فضا هستیم. برای ژنئولوژی در مدار اولیه و در این کلاس بندی اولیه قبل از به اصطلاح قبل از جنگ هنوز درگیر گردش تاریخی به سمت تکامل و پیشرفت و اینکه غایت تاریخ، غایت چیزها، حوادث‌ها و انقلابات به سمت خردی شدن تاریخه. درسته؟ ژنئولوژی نیچه‌ای در واقع به یک هرمنوتیک انفینی، یک هرمنوتیک یا ترجمه درست شد پیدا کرد، هرمنوتیک در واقع غایت ناپذیر و بی‌نهایت اعتقاد داره که میشه فکر در فرانسه رو باز میکنه که چند خصوصیتش اینجا عنوان میکنم قبل از اینکه بحث کنیم. یکی از خصوصیتش اینه که اصولا تاریخ نمیتونه در چنبره تحلیل هگلی، یعنی تحلیل در واقع ابسولوت یا سوا ابسولوت، یعنی آگاهی مطلق که عنوان می‌کرد و اون رو خرد یا خردمندانه می‌دونست در اون چنبره بمونه، بلکه تاریخ موضوع تفسیر، تاریخ موضوع تفسیرهای متعدد، انترپرتاسیون. بنابراین اگر تاریخ موضوع تفسیرهای متعدد، یک تفسیر یگانه، یک تاگرا و وحدتگرا پاسخگوی یک تحلیل تاریخی نمیتونه باشه. اگر پاسخگوی یک تحلیل تاریخی یک تفسیر نمیتونه باشه، بنابراین
موضوع تفسیر چیه؟ واقعی است که خود او قابل تفسیره. بنابراین هر تفسیری در اراده خودش به کلام نیچ در گیسر این هستش که ما هر بار که به سمت تحلیل چیزی میریم و اون رو تفسیر میکنیم، اون تفسیر هم تفسیر برای لانترپرتاسیون خیلی لانترپرتاسیون و همواره تفسیر دیگه ایجاد میکنه و تفسیرها دیگه از حوزه آگاه انسان یعنی مفسر یعنی تاریخدان فراتر میره بلکه به حوزه ناآگاه میرسه. بنابراین ما یه نوع انکانسیان یعنی ناخودآگاه تاریخی داریم و اون ناخودآگاه تاریخی در تفکرات میشل فوکو حتی در حوزه تاریخ علم که میاد ازش اپیستمولوژی یا اپیستمه رو میاره بیرون، در واقع ناخودآگاه علمی، ناخودآگاه تاریخ علمی است که ما در واقع به این لحاظ من دوست داشتم اینو عنوان میکنم قبل از اینکه وارد قضیه تحلیل 68 بشم. به این لحاظ که ما میتونیم یک قرائت مجدد و همواره تعبیر پذیر از انقلاب ایران هم عرضه بکنیم. یعنی نمیتونیم بگیم که این تفسیر غایت تعبیرات تا کنون دست آمده است و همواره میتونیم راجع به 68 هم صحبت کنیم و زوایای متعدد دیگری رو باز دوباره کشف کنیم. در تحلیل‌هایی که در مورد 68 عنوان شده دو تحلیل عنوان می‌کنم خیلی سریع و بعد مایلم یه مقدارم به ایران برسم چون جلسه پیش هم پرسش شد که راجع به ایران هم صحبت بشه ولی اون رو کوتاه خواهم کرد. احتمالاً بحث‌ها از اون یاد. یکی از فعالان دهه 60 رژید دپره در واقع با کتاب انقلاب در دوره 60 خودش رو عرض و به کوبا رفت و تصویر شد و به فرانسه برگشت. ولی امروز در واقع یکی از بزرگترین روشنفکران صاحب قلم رژید دپره در کاتگوری تحلیل هایی که از 68 مونده تحلیلش رو به عبارتی لوکفری به عنوان تحلیل مارکسیستی عنوان کرده، اما من زیاد مایه مارکسیسم درش ندیدم. اما در هر صورت تحلیلش عبارت از این میشه که 68 کتابش در واقع 10 سال بعد از جنبش 68 منتشر شد و این مهمه چون در یه واقعه ما زمانی که همچین به شکل خیلی شوریده و داغ شما به عنوان اکتور عمل کننده در یک واقعه قرار دارید، در اون واقعه شما نمیتونید همه زوایای این واقعه رو همون موقع بفهمید. 10 سال بعد، 20 سال بعد، 30 سال بعد بهتر میتونید. بنابراین در دهمین سالگرد جنبش 68 رژید دپره در واقع میاد و مایلی که جنبش رو از زوایای دیگه، از زوایای نوع دیگه عنوان میکنه. اون میخواد بدونه که آیا نتیجه جنبش 68 چی؟ یعنی خاتمه این قضیه، غایت این قضیه، نتیجه این قضیه که جوانانی آمدن در خیابون و به شکل چه بسا افراطی ولی بدون برنامه و بدون ایدئولوژی و بدون ایده و بدون راهبر، ایده که منظور ایده راهبر تمامگیر، یعنی همشون به دنبال یک سازمان برن، مثل جریان مائو، مثل جریان به هر حال دوران دیگه که پیش از صحبت کردن که محاصره حرکت چی شد؟ محاصره حرکت در واقع یک نوع آزادی بود که سامانه، سازمان، قانون، قاعده، ضابطه و محدودیت نمیشه. یعنی ضد محدودیت. خب نمیشه یک جامعه بدون محدودیت وجود بیاره. هر جامعه محدود پذیر هست و اگر جامعه میباید که روزگاری استوارانه به کار خودش ادامه بده و روند تکاملی خودش رو طی بکنه، میباید که تابع قوانین باشه. خب اون قوانین میتونه تکامل پیدا کنه، اما کسی نمیتونه بیاد تو خیابون بگه من هیچ قانونی رو نمیخوام. il faut interdire l'interdit. یعنی چی؟ یعنی که ما باید ممنوع رو منع کنیم. این یکی از شعارهای جنبش 68. یکی از شعارهای جنبش 68 اینه که ما باید ممنوع رو نفی کنیم یا ممنوع رو ممنوع کنیم. خب این که خیلی جالبه برای اینکه بگی من میخوام آزاد بشم، من میخوام بیام تو خیابون فریاد بزنم. برای اون چیزی که فروید میگه دفولمان یا خودگشایی یا فریاد زدن فقط. اما به کجا میره؟ اشاره شد سخنگوی پیشین گفتن به درستی به هیچ، فقط به فریاد، یعنی فقط به خرابی کشیده میشه. بنابراین اگر ما حرکتی رو داریم، جنبشی رو داریم که به سمت خرابی و تخریب و انهدام
گام